چرا گاهی حس میکنیم کسی داره نگامون میکنه؟ تا حالا شده وسطی جمع یا حتی توی خیابون ناگهان حس کنی یکی داره نگات میکنه، بعد برگردی و ببینی واقعا یه نفر داشت بهت نگاه میکرد. همون لحظه احتمالاً با خودت گفتی عجیبه، از کجا فهمیدم؟ اما سوال اینجاست، واقعا از کجا فهمیدی؟ آیا انسان‌ها یه حس مخفی برای تشخیص نگاه دیگران دارن یا مغز ما داره یه بازی عجیب انجام میده؟ این اتفاق اونقدر رایجه که تقریبا بیشتر آدم‌ها حداقل یه بار تجربهش کردن. برای همین سال هاست که خیلی‌ها فکر میکنن شاید انسان توانایی خاص ماورایی برای حس کردن نگاه دیگران داشته باشه. اما دانشمندا توضیح جالبتری براش دارن. برای فهمیدن ماجرا باید چند میلیون سال به گذشته برگردیم، زمانی که اجداد ما در طبیعت زندگی میکردن. در اون دوران متوجه شدن این که چه کسی یا چه چیزی به تو نگاه میکنه میتونست تفاوت بین زندگی و مرگ باشه. مثلا یه شکارچی که از دور زیر نظر گرفته بودتت یا حیوانی که آماده حمله بود. برای همین مغز انسان کم کم تو تشخیص نگاه دیگران فوق‌العاده ماهر شد. جالبه بدونی مغز ما فقط به چشم‌ها نگاه نمی‌کنه، جهت سر، حالت صورت، زاویه بدن و حتی حرکت‌های خیلی کوچیک رو هم تحلیل می‌کنه. اونقدر سریع که حتی گاهی خودمون متوجه این پردازش نمیشیم. حالا تصور کن توی یک کافه نشستی، از گوشه چشمت بدون اینکه آگاهانه متوجه بشی مغزت اطلاعاتی دریافت میکنه. شاید حرکت کوچیکی از یه نفر، شاید زاویه سرش، شاید جهت نگاهش، و ناگهان یه حس توی ذهنت شکل میگیره. فکر کنم یکی داره نگاه میکنه. اما اینجا یه نکته عجیب وجود داره. گاهی هم اشتباه میکنیم. خیلی وقتها فکر میکنیم کسی داره نگاهمون میکنه، اما وقتی برمیگردیم هیچ کس به ما توجهی نداره. چرا؟ چون مغز انسان برای بقا طراحی شده و تو خیلی از مواقع ترجیح میده یه هشدار اشتباه بده تا اینکه یه خطر واقعی رو نادیده بگیره. فرض کن تو طبیعت زندگی میکنی. اگه یه بار اشتباه کنی و فکر کنی شکارچی وجود داره، اتفاق خاصی نمیفته. اما اگه یه شکارچی واقعی رو نبینی، ممکنه فرصت فرار رو از دست بدی. برای همین مغز گاهی بیش از حد محتاط عمل میکنه و شاید همین باعث میشه بعضی وقتها احساس کنیم یه حس مرموز در حال کار کردنه، در حالی که بخش بزرگی از ماجرا نتیجه پردازش فوق‌العاده سریع اطلاعات توسط مغزه. اما جالبترین قسمت داستان اینه، بیشتر کارهایی که مغز انجام میده قبل از اینکه ما آگاه بشیم اتفاق میفته. یعنی ممکنه مغز چندین نشونه کوچیک رو کنار هم بذاره و بعد نتیجه نهایی رو به شکل یه احساس به ما نشون بده. برای همین گاهی نمیدونیم از کجا فهمیدیم، فقط میدونیم که فهمیدیم. پس دفعه بعد که ناگهان حس کردی کسی داره نگات میکنه، شاید لازم نباشه دنبال قدرت‌های عجیب ماورایی توی خودت بگردی. شاید مغزت فقط قبل از خودت متوجه چیزی شده باشه، چیزی که چشمات دیده بودن اما هنوز آگاهانه متوجهش نشده بودی. شاید یکی از عجیبترین توانایی‌های مغز انسان این باشه که بیشتر از چیزی که فکر میکنیم میبینه و بیشتر از چیزی که میفهمیم در حال تحلیل کردنه. حالا تو بگو، آیا برای تو هم پیش اومده که حس کنی کسی داره نگات میکنه و وقتی برگشتی واقعا درست بوده؟ توی کامنت ها بنویس و اگه از این مدل ویدیوهای علمی خوشت میاد حتما کانال داناشو رو سابسکرایب کن و زنگوله کنارش هم بزن. شاید بعضی رازهای ناشناخته ذهن از اون چیزی که ما فکر میکنیم برای زنده موندن ما حیاتی تر باشن.